بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین محمد و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، بینندگان بسیار عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ما در سلسله مباحثمون یک نکته رو ذکر کردیم در گذشته که علم باعث سعادت می شود. در جلسه گذشته مبحثی رو شروع کردیم مبنی بر این که علم آفاتی دارد و انسان مسلمان و مؤمن و عالم و طالب علم و دعوتگر باید از این آفات علم پرهیز بکند تا علم و دانش بتواند باعث سعادت انسان بشود. تا اینجا ما در جلسه گذشته گفتیم که یکی از آفات علم ریا هست که باعث نابودی علم میشه. یکی از آفات علم تکبر هست که شیطان رو خوار ذلیل کرد، چه بسا انسان رو هم دچار مشکل بکند. و یکی دیگر از آفات علم رو که در جلسات گذشته ذکر کردیم معصیت ها و گناهان بودند. در ادامه مبحث گذشته امروز میگیم که حسد هم یکی از آفات علم هست. البته در گذشته ما در جلسه گذشته اشاره کوتاهی کردیم، امروز مفصل‌تر صحبت میکنیم. حسد معنیش چی هست؟ ببینید، ما دو تا مسئله داریم، یکی حسد داریم و یکی رشک بردن داریم. اینها دو تا مقوله متفاوت هستند. در رشک بردن انسان اینگونه فکر میکنه، میگه که خدایا همون گونه که به فلانی علم و دانش دادی و فلانی داره از علم و دانشش در جهت دعوت استفاده میکنه، به من هم علم و دانش بده تا من هم استفاده بکنم. همونطوری که به فلانی مال و ثروت دادی و فلانی داره مال و ثروتش رو در راه دین، در راه خدا خرج میکنه، به من هم مال و ثروت بده تا من خرج بکنم. این رشک بردن هست، این هیچ اشکالی ندارد. غبطه خوردن هست. میگم فلانی غبطه میخورد، یعنی آرزو میکند که نعمتی که فلانی داره به من هم برسه بدون از این که اون نعمت از فلانی گرفته شود. این اشکال شرعی ندارد. خدایا همونطوری که فلانی پول دادی، مال دادی، علم دادی، دانش دادی، تقوا دادی، اخلاص دادی، به من هم علم و دانش و تقوا و اخلاص بده تا من هم در این مسیر حرکت بکنم بدون از این که نعمت ها از فلانی گرفته بشن. این غبطه خوردن اشکالی ندارد. اما حسد این هست که ما میبینیم فردی دارای نعمت هست، مثلا مال و ثروت هست، میگیم خدایا مال و ثروت از اون بگیر به من بده. علم و دانش دارد کسی، میگیم خدایا علم و دانش رو از اون بگیر به من بده. این حسد هست و حسادت حرام هست. و در قرآن کریم اومده که الله متعال میفرماید و من شر حاسد اذا حسد. بار الها، از شر انسان حسود وقتی دچار حسادت می شود به توی الله متعال پناه می بریم. عمل بدی است پس حسادت. اینی که خدا میگه شما انسانها از شر انسانهای حسود به من الله متعال پناه ببرید، معنیش این هست که گناه بزرگی است، معصیت بزرگی است و ما باید از این پرهیز بکنیم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در حدیث صحیح فرمودند که لا تباغضوا، با یکدیگر بغض و کینه و دشمنی نورزید. ولا تحاسدوا، بی یکدیگر حسادت نورزید. ولا تدابروا، بی یکدیگر پشت نکنید و از یکدیگر قهر نشید. و کونوا عباد الله اخوانا، و برادران مسلمان یکدیگر باشید. ولا یحل لمسلم ان یهجر اخاه المسلم فوق ثلاث، و برای هیچ کس، هیچ برادر مسلمانی جایز نیست که از برادر مسلمانش بیشتر از 3 روز قهر بکند. پس در این حدیث گفته شده حسادت نورزید. در حدیث دیگر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که لا یجتمعان فی قلب عبد الایمان و الحسد. خدا پناه بده. پیامبر فرمود ایمان و حسد در قلب یک انسان مسلمان با یکدیگر جمع نمی شوند. یعنی کسی که ایمان داره دیگه حسادت در دلش جایی ندارد. و اگر حسادت در دلش جا داره، حتما در ایمانش نقصی وجود داره، حتما در ایمانش خللی وجود دارد. باید تجدید ایمان بکند و تجدید نظر بکند و خودش رو اصلاح بکنه.
و وقتی که این حسادت نوبت به علما میرسد، نوبت به دعوتگران میرسد، شرش و بدیش به مراتب بیشتره. اینی که باید ما دقت بکنیم که از حسادت دوری بکنیم. در حدیث دیگر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که لا یزال الناس بخیر ما لم یتحاسدوا. همچنان مردم در خیر و خوبی و نیکی به سر میبرند تا زمانی که به یکدیگر حسد نورزیدند، حسادت نکردند، ولی وقتی که حسادت کردند در شر میشوند. شما نگاه کنید که انسان حسود نه تنها این که آرزوی از بین رفتن نعمت دیگران رو داره خودش نابود میکنه، برای اینکه همیشه خودش میخوره، میگه فلانی چرا اینطوری هست، من چرا نیستم، خدا میکرد فلانی این چیز رو نمیداشت، من میداشتم. یک انسان حسود نه تنها این که دیگران رو بد میکنه، خودش رو هم نابود میکنه. و یک عالم، یک دعوتگر باید از این پرهیز بکند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در حدیث دیگری فرمودند که دب الیکم داء الامم من قبلکم البغضاء والحسد. پیامبر فرمود که بیماری امتهای گذشته در میان شما راه پیدا کرده و اون دشمنی و حسد هست. بغض، کینه و دشمنی و حسد هست. بعدش فرمودند والبغضاء هی الحالقه. بغض و کینه حالق هست، نابود کننده هست. لا اقول ان تحلق الشعر ولكن تحلق الدین. پیامبر فرمود نه این که سر را می تراشد و موهای سر را می تراشد، حالقه یعنی تراشنده. پیامبر فرمود نمیگم که تراشنده موی سر هست، موی سر رو می تراشه، بل تحلق الدین، بلکه دین رو می تراشد و نابود می کند. پس باید از حسادت دوری کرد و همیشه باید خودمون رو بسنجیم که آیا وقتی که در یک روستا، در یک شهر، در یک مؤسسه، در یک تلویزیون داریم کار میکنیم، فردی می آید که از ما عالمتر هست، فردی می آید که از ما بهتر صحبت می کند، فردی می آید که از ما بهتر دعوت می کند مردم رو، آیا ما خوشحال میشیم یا ناراحت میشیم؟ اگر خوشحال شدیم حسود نیستیم. اگر ناراحت شدیم که چرا فلانی موفق تر هست، من موفق، ناراحتیم که این که از من جلو زد، این که جلو افتاد، مردم توجهشون بیشتر به سوی ایشون شد، زبان گویایی‌تری داره، علم بهتری داره، اون موقع ما حسود هستیم. اون موقع باید تجدید نظر بکنیم و باید عادتمون بر این باشد که وقتی که فردی در محیط کار ما، در اطراف ما، در روستای ما، در شهر ما، در مسجد ما می آید که بهتر درس می دهد، بهتر سخنرانی می کند، گویاتر هست، ازش استقبال بکنیم. خوشحال بشیم که بخشی از مسئولیتی که به عهده من هست فلانی برداشته، داره من کمک میکنه. من نمی رسیدم که تمام مسائل به مردم بگم، فلانی در کنار من داره انجام میده، خوشحال بشیم. ولی متاسفانه امروز ملاهای زیادی، دعوتگران زیادی، شیوخ دین زیادی هستند که مالامال از حسادت هستند، بغض هستند، کینه هستند، دشمنی هستند و همکاران خودشون رو و دوستان خودشون رو و اطرافیان خودشون رو بر نمیتابند، بلکه سعی میکنند به حال تهمت میزنند برای اینکه از صحنه بیرونش بکنند، برای اینکه منزویش بکنند. خب اینها روز قیامت جواب پروردگار رو چی میدن؟ این داشت دعوت الی الله میکرد، شما تهمتش زدید و سدن سبیل الله کردید. شما خواستید با تهمت زدن ناروا، با چیزهای ناروا بهش نسبت دادن، از مسیر دعوت دورش بکنید و شاید هم موفق شدید و منزویش کردید و این شخص نتونست به دعوت خودش ادامه بده. شما سدن سبیل الله کردید. روز قیامت پاسخ پروردگار رو چی میدیم؟ در نتیجه باید خیلی دقت بکنیم وقتی که دعوتگران و علما و طلاب علم در مسیر دعوت حرکت میکنند، هر اون چیزی که از دستمون برمیاد برای تشویق کردنشون، برای استقبال کردن از اونها انجام بدیم که مبادا در روز قیامت جزو کسانی باشیم که سدن سبیل الله کردیم و این آفت علم هست، آفت دانش هست. متاسفانه در طول تاریخ هم وجود داشته، تعدادی نسبت به دیگران حسادت ورزیدن، تهمتشون زدن، سخنانی در مورد اونها گفتن.
این هست که حتی در بحث محدثین بعضیا گفتن جرح محدث معاصر برای معاصر درست نیست، برای اینکه چه بسا حسادت باعث شده که جرحش بکنه. اینه که باید خیلی مواظب باشیم که از این بیماری به دور باشیم. خب یکی دیگر از در کنار این مطالبی که گفتیم، یکی دیگر از آفات علم عدم عمل به علم هست، یعنی عمل نکردن به علم هست. علم برای این هست که انسان عمل بکنه. قرآن برای این هست که ما به قرآن کریم عمل بکنیم. احادیث نبی اکرم صلی الله علیه و سلم برای این هستند که ما به احادیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم عمل بکنیم. اگر عمل نکردیم اون علم ارزشی ندارد. اون علم مثل این هست که ما میریم دکتر یک نسخه برای ما میپیچه، یک نسخه برای ما مینویسه، ما نسخه رو میاریم داروش هم میخریم ولی داروش استفاده نمی کنیم. خب از این دارو ما از اون مریضی خوب میشیم؟ خیر، برای اینکه از نسخه استفاده نکردیم. به نسخه ای که دکتر برای ما پیچیده بشه عمل نکردیم. قرآن هم همینطوری است، سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هم همینطوری است، علم و دانش هم همینطوری است. زمانی میتواند برای ما مفید باشد که ما بهش عمل بکنیم، ما رو به سعادت برسونه که ما بهش عمل بکنیم. اگر عمل نکردیم به سعادت نمیرسیم. علم بی عمل ضرب المثلی که در میان توده های مردم رواج داره و کاملا درسته، علم بی عمل مانند درخت بی ثمر است. البته درخت بی ثمر سایه هم داره، ولی اون کسی که به علمش عمل نمیکنه خب از خیلی چیزها محروم هست. این هست که قرآن کریم مذمت کرده کسانی را که علم دارند ولی به علم خودشون عمل نمی کنند. اونجایی که الله متعال میفرماید اتأمرون الناس بالبر و تنسون انفسکم و انتم تتلون الکتاب افلا تعقلون. آیا مردم رو به نیکی دعوت میکنید؟ به مردم میگید نماز بخونید، به مردم میگید روزه بگیرید، به مردم میگید حسود نباشید، به مردم میگید تکبر و غرور نداشته باشید، مردم رو به نیکی دعوت میکنید و تنسون انفسکم، اما خودتون رو فراموش میکنید. خودتون در نماز کوتاهی میکنید، خودتون حسادت در دل دارید، خودتون عجب و غرور و تکبر در دل دارید. این کار خوبی نیست. و انتم تتلون الکتاب، در حالی که شما کتاب رو هم تلاوت میکنید، قرآن کریم رو هم تلاوت میکنید و میدونید که اینی که انسان دیگران رو دستور به کارهای خوب و خیر و نیکی بده و خودش عمل نکنه امری مذموم هست. قرآن میگه افلا تعقلون، آیا حاضر نیستید فکر کنید؟ آیا حاضر نیستید بیاندیشید؟ یعنی باید فکر کنید، باید بیاندیشید. این کاری که شما انجام میدید کار جالبی نیست. یا در آیه دیگر الله متعال میفرماید یا ایها الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون کبر مقتا عند الله ان تقولوا ما لا تفعلون. ای کسانی که شما ایمان آوردید، لم تقولون ما لا تفعلون، چرا ادعایی دارید که خودتون بهش عمل نمی کنید؟ چرا حرفهایی میزنید که خودتون بهشون عمل نمی کنید؟ باید خودتون اول خیش بعد درویش. علمی که خدا به انسان داده اول خود انسان باید بهش عمل بکنه، بعد به دیگران بگوید. البته گاهن من این نکته رو اینجا یادآوری بکنم، گاهن انسان وقتی که علم رو منتقل میکنه، درباره فضیلت مطلبی با مردم صحبت میکنه، درباره انجام عمل صالحی با انسانها صحبت میکنه، خودش هم تشویق میشه که انجام بده و انجام میده و این مفید هست و این کار رو انسان ترک نکنه. به هر حال در این آیه الله متعال میگوید کبر مقتا عند الله ان تقولوا ما لا تفعلون. گناه بزرگی است نزد پروردگار که شما حرفهایی رو بزنید، صحبتهایی رو بکنید، ادعاهایی رو داشته باشید که خودتون بهش عمل نمی کنید. به والله اگه مردم به صحبتهایی که می کنند عمل بکنند، دنیا گل و سنبل می شود. برای اینکه تعداد انسانهایی که در دنیا حرفهای خوب میزنند، حرفهای خیر میزنند خیلی زیاد هست، ولی وقتی نوبت به عمل میرسد پاشون میلنگه، مشکل دارن در عمل کردن. امیدوارم الله متعال به ما توفیق بده که در این راستا حرکت بکنیم. طبرانی حدیثی روایت کرده از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم که میفرماید که مثال اون عالم و دانشمندی که مردم رو نصیحت میکند و
سخنان خوب رو به مردم میرسونه و ینسا نفسه و خودش رو فراموش میکند مانند چراغی است که به دیگران روشنایی میدهد ولی خودش میسوزد، نابود میشود. مبادا این گونه باشیم، هم به دیگران نور بدیم و هم از نور خودمون استفاده بکنیم، از نور علم خودمون استفاده بکنیم و بهش عمل بکنیم. و یکی از بزرگان به نام مالک ابن دینار میگوید که عالم وقتی به علم خودش عمل نکند، وعظ و نصیحتش برای مردم این گونه هست که یک قطره آب روی یک تخته سنگ صاف وقتی میفته چطور همش پایین میره و روی تخته سنگ هیچی نمیمونه و نفوذ نمیکنه. میگه که سخن عالم بی عمل هم این گونه هست و در دل مردم نفوذ نمی کند. پس ما سعی بکنیم که از این آفت علم، یعنی عدم عمل، یعنی عمل نکردن به سخنانمون، به گفتهایمون پرهیز بکنیم تا این که به سعادت در دنیا و آخرت برسیم. و یکی دیگر از آفات علم جدل هست، خصومت با دیگران هست. اون چیزی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ما ازش پرهیز برحذر داشتند. جدال زیاد، خصومت زیاد، درگیری زیاد، هیاهوی زیاد، اینها جالب و شایسته نیستند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در حدیث صحیح فرمودند که انا زعیم ببیت فی ربذ الجنه لمن ترک المراء و این کان محقا. من ضامن هستم خانه‌ای در وسط بهشت برای کسی که جدل رو ترک بکنه گرچه حق با او باشد. شما با یک انسانی بحث میکنید، به نتیجه نمیرسید، میبینید این فرد داره جدل میکنه، بحثای بیهوده میکنه. اگر هم انسان حق باشد در واقع باید این جدل رو پایان بدهد. و در ادامه حدیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند و من در واقع خانه‌ای در بهشت ضمانت میکنم برای کسی که به شوخی هم که شده دروغ نگوید. و میگوید خانه‌ای در اون طبقات بالای بهشت ضمانت میکنم برای کسی که از اخلاق و رفتار خوبی برخوردار باشد. اینها در واقع مطالبی هستند که ما باید رعایت بکنیم. و آفت دیگر کتمان علم هست که ما باید از این هم پرهیز بکنیم و نسیان علم هست. علم رو نباید پوشید، علم باید برای مردم گفت و علم رو هم نباید تلاش بکنیم که فراموش نکنیم. راه این که فراموش نکنیم اینه که علم به مردم برسونیم، دانش رو به مردم برسانیم. امیدوارم الله متعال به همه ما توفیق بدهد که از این آفات علم و دانش پرهیز بکنیم تا از علم و دانش و شناخت به همون اندازه‌ای که داریم بهره‌گیری درست و لازم رو ببریم و به سعادت دنیا و آخرت برسیم. تا جلسه دیگر، وقت دیگر، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.